با سلام و درود به یاران عزیزم، با آرزوی توفیق و سلامتی شما یاران گرامی در کلیه مراحل زندگانی. دوستان عزیز، در گفتار پیشین راجع به قانون سلوک در بستر سیر تحول انشایی جوهری صحبت می کردم و اینی که این مکتب برای نخستین بار بعد از ظهور شریعت رسول اکرم محمد ابن عبدالله صلی الله علیه و آله و سلم توسط جناب حسن بصری به قید تدوین و کتابت به زبان عربی در اومد و اصول طریقت نامیده میشه. اما واژه صوفی یک قرن بعد در ادبیات بعد از اسلام پدیدار شد. به ابو هاشم کوفی لقب داده شده بود و بهش میگفتن ابو هاشم صوفی و از این زمان به بعد که به تدریج با استناد به همین واژه صوفی آثاری تألیف میشه تحت عنوان تصوف. اما اصول آموزش هایی که از قرن دوم هجری به بعد به نام تصوف نامیده شد در همون قرن اول هجری آغاز میشه. یعنی وقتی میگیم قرن اول هجری یعنی از هجرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مکه به مدینه تا 100 سال بعد، همون دوره‌ای که با هجرت آغاز میشه. در قرن اول هجری اصول آموزش‌های طریقت تدوین شده وجود داره، به صورت مدون حسن بصری درش میاره. اگرچه هنوز واژه صوفی و هر چی اشتقاق از صوفی داره هنوز مصطلح و معمول نیست. و بیان کردیم که حسن بصری مفسر قرآنه و قرآن رو به لحاظ باطنی و طریقتی تفسیر میکنه و خودش در مکتب حضرت علی مرتضی تربیت شده و اجازه صحبت و ارشاد بهش داده شده. حال غالب سلاسل تصوف رشته آموزش های خودشون و سلسلت الذهبشون رو میرسونند از طریق جناب حسن بصری به حضرت علی مرتضی علیه السلام. و نقل کردم که شیخ مفید بیان میکنه که حسن بصری بعد از رحلت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در دوران خلیفه دوم در شهر مدینه متولد میشه. اما در اون شهر مدینه حضرت مولا علی علیه السلام سکونت داشتن و بعد اونجا دوران رشد خودش رو طی میکنه و بعد خدمت حضرت مولا اظهار طلب میکنه و توسط ایشون مورد تفقد قرار میگیره و سایه عنایت و ارشاد حضرت مولا به حسن بصری میفته و ایشون رو تحت تعلیم خودشون میگیرن و بعدم اجازه صحبت و بیان مطالب رو به ایشون میده. اینا چیزایی که شیخ مفید که مورد قبول عامه شیعیانه بیان کرده و بهش گواهی داده. اون چیزی که مسلمه اینه که جناب حسن بصری از نظر علمای اهل تسنن به عنوان یک رجالی و محدث مقبولیت داره
و از نظر اهل تصوف به عنوان سرسلسله طرایق تصوف که اتصالش به معصوم به حضرت علی علیه السلام میرسه به رسمیت شناخته شده است. میمونه علمای شیعه در مورد جناب حسن بصری به دو دسته تقسیم میشن. یه دسته حسن بصری رو قبول دارن و به مستنداتش و مباحثش استناد میکنن و یه عده سعی میکنن که ایشون رو مورد سوال ببرن. در گفتارهای قبل یادآوری کردم که با کمال تعصب بر ذهن یه عده‌ای چنگ اندازی میکنه و مانع میشه که اینها حقایق رو بخوان درک بکنند و بهش راه ببرند. سختگیری و تعصب خامی است، تا جنینی کار خوناشامی است. اخیراً این مناقشه ها بر سر جایگاه تاریخی حسن بصری به اوج رسیده. اشخاصی که غالباً بی سوادند و حداقل سواد عربیت رو ندارند در رد حسن بصری کتابهایی به اصطلاح خودشون جمع آوری کردند، مثلا حسن بصری چهره جنجالی تصوف، و در این کتاب به خیال خودشون خواستن چهره حسن بصری و جایگاه ایشون رو مخدوش بکنن، با علم به اینی که حسن بصری موثقه اهل تسننه. نظر به دشمنی و عنادی که با اهل تصوف و اهل تسنن هر دو دارند، خواستن به خیال خودشون با حمله به جناب حسن بصری تیشه به ریشه وارد بکنند، اما زهی خیال باطل. حال ما در این سلسله گفتارها تلاش میکنیم برای صاحبان خرد و اشخاص بدور از غرض و مرض چهره واقعی حسن بصری و جایگاه تاریخی ایشون رو در جهان اسلام روشن بکنیم، به شائبه ها پاسخ بدیم و در عین حال قدری از آموزش ها و تعالیم مکتوب ایشون رو برای شاگردانشون بازگو بکنیم. جناب حسن بصری در مدینه متولد میشه در دوران خلیفه دوم عمر ابن خطاب و بعد شخص طویل العمر و معمری هم 88 سال عمر میکنه. بعد از این که از دنیا میره اون رو در قسمت غربی اروندرود یا شط العرب به خاک میسپرن. لقبش ابو سعید بوده، اسمش حسن و اسم پدرش یسار. اگرچه متولد مدینه بوده اما به بصری معروف میشه، یعنی شخصی که در بصره مصدر یک کار مهمی بوده، منصب قضا بهش واگذار شده و بعد مأموریت خراسان بهش واگذار میشه و میره به خراسان که این خودش یه بحث خیلی بسیار اساسی و مهمه که به جای خودش بهش خواهیم پرداخت. علی ای حال اون چیزی که در
کتب رجال در مورد حسن بصری گفته شده اینه که متولد 21 هجریه. توجه بکنید دوستان، این تاریخ مهمه. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 10 سال در مدینه مأموریتشون رو به پایان رسوندن تا زمانی که گفته شد الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. این نقطه پایان مأموریت رسول اکرم بوده. 70 روز بعد از نزول این آیه حضرت رسول چشم از جهان میبند. طول اقامت ایشون در یثرب مدینه النبی 10 سال بوده. از اول ورود ایشون به مدینه النبی که نقطه آغاز تاریخ هجری به شمار میره تا 100 سال بعد قرن اول هجری به شمار میاد. ما قبل از اون، یعنی پیش از اینکه پیغمبر اکرم صلی الله علیه از مکه به مدینه تشریف فرما بشن، جزء تاریخ هجری محسوب نمیشه. هجرت مبدأ تاریخ مسلمانان جهانه. پیغمبر اکرم در 40 سالگی مبعوث شدند، اما بعثت مبدأ تاریخ مسلمانان نیست. در 53 سالگی از مکه به مدینه تشریف فرما شدند. هجرت مبدأ تاریخ مسلمانانه. 10 سالم در مدینه تشریف داشتن در سن 63 سالی. بعد از 23 سال مأموریت از دنیا تشریف برد. برخلاف تاریخ مسیحی که با تولد حضرت عیسی شروع میشه، میگن میلاد مسیح. در دهه اول سده هجری خود رسول اکرم حضور داشتند، آموزش میدادند، تعلیم میدادند، هدایت میفرمودند، ارشاد میکردند. توجه بفرمایید. در اون دهه اول نیمی از قرآن که شامل آیات مدنیه نازل شده. پیش از اون آیات مکی. پس آیات مدنی عزیزان به این دهه اول سده اول هجری تعلق داره. در این دوره عده بسیار زیادی رسالت پیغمبر اکرم رو پذیرفتند و شهادت دادند و اقرار کردند به یگانگی خداوند و رسالت رسول اکرم. پس صحابه بسیاری در این دوره در خدمت پیغمبر بودند که به 2 دسته تقسیم میشند. یه دسته مهاجرینند که هجرت کردند به مدینه. یک دسته کسانی هستند که در مدینه حضور داشتند و انصار خونده شدند. در مدینه پیغمبر اکرم چشم از جهان میبندند و دوران بعد از پیغمبر در تاریخ اسلام آغاز میشه با سقیفه بنی ساعده و جمع شدن مهاجرین و انصار در اون ناحیه برای اینکه تعیین کنن که ریاست به کی برسه، وزارت به کی برسه. در همین لحظه است که حضرت مولا علی علیه السلام بر حسب وصیت رسول اکرم صلی الله سرگرم غسل و تکفین و تدفین پیکر مبارک پیغمبر اکرم هستند. پس دوره بعد از رسول اکرم هم در اینجا در همون سده اول شروع میشه. این دوره‌ایه که اصحاب حضور دارند. در این دوره یک عده‌ای به اسلام میگروند، یه عده‌ای متولد میشند.
و بعد به اسلام میگروند. یه عده از جاهای دیگه میان به اسلام بعد از پیغمبر. زمان رسول اکرم رو درک نمی کنند و ایشون رو زیارت نمی کنند، اما صحابه پیغمبر رو می بینند و به خصوص اونایی که توفیق بیشتری دارن خدمت امام علی علیه السلام می رسن. این دوره‌ایه که برای اهل طریقت یک مقطع خاصی به شمار میره. برای شیعیان دوران امامت بر اثر وصایت رسول اکرم و برای اهل تسنن دوران خلافت خلفای راشدین آغاز میشه. اینا همه داره در سده اول هجری اتفاق میفته. نظر به این که پایتخت اسلام به علت اینکه پیغمبر اونجا تشریف برده بودن مدینه بود، هر کسی که میخواست به آموزش‌های اسلامی ورود بکنه و ازش بهره مند بشه میومد به مدینه. خانواده حسن بصری هم ایرانی الاصلن، ایرانیان، اومدن به مدینه. حسن اونجا متولد میشه در سال 21 هجری، یعنی 11 سال بعد از رحلت پیغمبر اکرم. حضرت مولا علی علیه السلام در این زمان با امور دیوانی و دولتی کاری نداشتن، کنار نشسته بودن و دغدغه اصلیشون جمع کردن قرآن مجید بر اساس کرونولوژی وحی بود. کسانی که اهل باطن بودند، اهل سلوک در مسالک عرفان و خودشناسی بودند، میرفتن خدمتشون. شیخ مفید بیان کرده که حسن بصری هم که استعدادی داشت در سنین جوانی و عنفوان شباب میره خدمت علی مرتضی علیه السلام و از ایشون تقاضا میکنه که به دست ایشون توبه و تلقین پیدا بکنه. این مطالبیه که ما از تاریخ استخراج میکنیم. حسن بصری از حضرت رسول اکرم به طور مستقیم چیزی نشنیده، جزء تابعینه که از صحابه چیزهایی رو که اونها از رسول اکرم شنیده بودن رو شنیده به بیان کرد. از جمله مطالبی که حسن بصری گفته و توسط ابن اسحاق در سیره خودش و ابن هشام در سیره خودش ذکر شده، قضیه‌ای که برمیگرده به ماجرای معراج و این نکته بسیار مهمه به جای خودش، اما چون خارج از بحث ماست بهش نمیپردازیم. حسن بصری رو اهل تسنن به عنوان محدث بهش استناد میکنن. حدیث هایی رو که نقل شده از حسن بصری موثق میشورن. اهل تصوف هم که تکلیفشون با حسن بصری روشنه. شیعیان به دو دسته تقسیم میشن. یه دسته کسانی که حسن بصری رو مثل اهل تسنن و مثل اهل تصوف تایید میکنن، گرانقدر میشمرنش. اما اونهایی که در این زمینه مناقشه میکنن این حرفو میزنن، میگن حسن بصری در زمان علی علیه السلام زندگی میکرده، در زمان حضرت حسن علیه السلام زندگی میکرده، در زمان حضرت حسین علیه السلام، در زمان امام چهار. وقتی ائمه بودند دیگه حسن بصری چی کاره بوده که بخواد تفسیر قرآن بگه؟ وقتی ائمه علیهم السلام بودند دیگه چه احتیاج به امثال حسن بصری بوده که بخواد به کسی تعلیم بده؟ اینجوری مناقشه میکنن. میگن چون حسن بصری دیگران رو تعلیم میداده، آموزش میداده، کتاب مینوشته، پس در واقع امام رو قبول نداشته، مخالف بوده.
ببینید چجوری استدلال میکنه. در حالی که این امکان عزیزان وجود داره که در زمان امام همام علیه السلام با اجازه خود امام یک نفر مجاز به صحبت کردن باشه، مجاز به هدایت کردن باشه، مجاز به تعلیم دادن باشه. اون چیزی که بده اینه که بدون اجازه امام این کار بکنه. اون ایرادی که حضرت مولا به شریح قاضی میگیرن چیه؟ به قضاوتش نیست، به قضاوت بدون اجازهشه. میگن ای شریح انت تجلس و مجلسن، تو تکیه بر جایگاهی زدی که بر این جایگاه تکیه نمیزنه الا نبی او وصی او شقی. این جایگاه قضاوت یا متعلق به انبیاء که به نور اشراق حقایق رو میبینند و سره رو از ناسره تشخیص میدن و حکم صادر میکنن، یا وصی کسانی که با وصایت اونا، با توصیه اونا اجازه این کار رو داشته باشن که بر این منصب بنشینن و تکیهشون به اتوریته اونا باشه. حالا اگر تو نبی نیستی، وصی هم نیستی، یعنی اجازه نداری برای این کار و باز بر این منصب نشستی، پس شقی هستی. معنی این کلام پر انسجام چیه؟ اینه که در دوران خود نبی و ولی امام علیه السلام خیلیا میتونن بر منصب قضاوت بنشینند با اجازه امام، بر منصب تعلیم و تربیت بنشینند با اجازه امام. این اشکالی نداره. اگر بدون اجازه بنشینند اون وقت گمراه میکنن مردم رو، اون وقت حکم خطا و اشتباه میدن. پس مطلق نمیشه گفت که چون در زمان علی علیه السلام و سایر ائمه اطهار حسن بصری افاضه میکرده برای شاگردان خودش پس منکر امامت بوده. این افتراس به حسن بصری، توهین به حسن بصری، این دروغه. چطوری میخواین ثابت کنین این مسئله رو؟ چطور میخواین ثابت کنین که حسن بصری بدون اجازه این کار میکرده؟ اما ما میتونیم ثابت کنیم که با اجازه این کار میکرده و دلیلش فقط این نیست که اهل طریقت که بعدها صوفیه خوانده شدند به حسن بصری استناد میکنند و ارجاع میدن و مسلمانان عامه، عموم اهل سنت و جماعت حسن بصری رو به عنوان محدث و رجالی قبول دارن و بهش استناد میکنن، بلکه بزرگان تشیع مانند شیخ مفید تأکید و تصریح میکنن که حسن بصری با اجازه حضرت علی علیه السلام صحبت میکرده و تعلیم میداده. شما که انکار حسن بصری رو میخواین باب بکنید دلیل ندارید ارائه بدید، ظن و گمان خودتون رو پیروی میکنید و ظن و گمان نمیتونه حق و حقیقت رو جایگزین بشه، انحرافه. پس مشخص میشه که کسانی که قل و قشی در دلشون نیست از شیعیان، اونها هم مانند اهل تسنن و اهل تصوف
در مقامات جناب حسن بصری مناقشه‌ای نمی‌کنه. نکته توضیحی تکمیلی هم که باید یادآور بشم اینه که اخیراً این مطلب باب شده، یعنی اشخاص بی سواد و دلمرده که اومدند و به اصطلاح کتاب‌هایی مثل حسن بصری چهره جنجالی تصوف رو سرهم بندی کردند، پرونده سازی کردند بر علیه تصوف و بر علیه تسنن و به این بهانه به حسن بصری حمله خواستن بکنند، اینها این فرضیه رو مطرح میکنند که بعد از اینی که پیغمبر اکرم از دنیا رحلت فرمودند، دو طایفه به وجود نیامد سر قضیه سقیفه بنی ساعده. سه طایفه به وجود اومد. یه عده اومدند و در برابر وصایت حضرت رسول اکرم صلی الله خودشون اجماع کردند و یه خلیفه انتخاب کردند. یه عده بر اون وصایت موندند، اینا شدن شیعه، اونا شدن سنی. اما یه دسته سومی هم پیدا شد که سردستشون حسن بصری بود و اینها در واقع یه راه و روش دیگری رو انتخاب کردن که نه شیعه بود و نه سنی. از یه طرف گفتن ما حضرت علی رو قبول داریم و از طرف دیگه راه و روش خودشون رو ادامه دادن. این حرف غلطه به لحاظ تاریخی، چون سقیفه بنی ساعده در زمان رحلت رسول اکرم در سال 10 هجری اتفاق افتاد. حسن بصری اصلا اون موقع متولد نشده بود هنوز، 11 سال بعدش تازه متولد شد. چطور میتونیم فرض بگیریم که حسن بصری یه روش سومی بر خودش اختراع کرد و از اون دو گروه فاصله گرفت در قضیه سقیفه بنی ساعده؟ اینا پرونده سازیه، اعتبار نداره، راه به جایی نمیبره، بسیار سسته و نادرسته. حسن بصری رویه سومی درست نکرد عزیزان. حسن بصری بعد از اینکه در واقع علوم قرآنی رو آموخت، اسلام قرآنی رو در مکتب علی علیه السلام فرا گرفت و از طرف ایشون اجازه صحبت و تعلیم و تربیت پیدا کرد، مجلس میگذاشت و تدریس میکرد و قرآن رو تفسیر میکرد. در زمره شاگردانش شخصی بود به نام واصل ابن عطا. این سر کلاس حسن میشه تا این که در آیات شریفه قرآنی که حسن تفسیر میکرد رسید به بحث قضا و قدر، جبر و اختیار. اینجا به تفسیر آیات پرداخت مطالب. واصل ایراد گرفت، گفت من سر این مسئله نظرم چیز دیگه است. نکته بسیار مهمه، قرآن مجید در این مسئله بسیار روشن مطالب رو بیان میکنه. انسان رو موجود مختار معرفی میکنه، موجود صاحب اختیار و در نتیجه مکلف. اگر اختیاری وجود نداشته باشه، اگر قدرت انتخابی وجود نداشته باشه، دیگه مسئولیتی مطرح نمیشه. اگرم مسئولیتی در کار نباشه، دیگه روز جزایی مطرح نیست، دیگه قیامتی مطرح نیست، دیگه پرسش و پاسخی مطرح نیست، دیگه حساب و کتابی به میون نمیاد. جانوران، عموم جانوران، چون قدرت انتخابشون بسیار محدوده، مسئولیتی ندارن.
نه اگر که آدم بره جلوی یه دونه ببر، خودشه که با جان خودش بازی کرده. نمیگن این ببر چرا سرشو ننداخت پایین بره و گرفت این بابا رو پاره کرد. ببر، گرگ، خرس بر اساس طبیعتش کار میکنه. یه موجود زنده رو که در قلمرو به خودش ببینه میگیره پاره میکنه. اینجا آدمه که باید خودش رو در برابر اون حفظ بکنه، چون اون انتخاب نمیکنه بگه نه این کار بده من نمیکنم، بذار حالا این یارو رد چه بره. اما آدم میتونه انتخاب بکنه که آیا بی دفاع بره از جلوی یک دونه گرگ گرسنه رد بشه، یا احتیاط کنه و از اون سمتی که احتمال داره گرگ باشه رد نشه. این قدرت انتخاب رو آدمیزاد داره. در عین حال در جهان نسبی محور چرخش هستی بر انتخاب انسان نیست که میگرده، بلکه عوامل و نیروهای مختلفی دخیله. مثلا شما میخواین سوار یه قایقی بشین از این ساحل بریم به اون ساحل. طبیعتا اگر قایقتون سوراخ باشه و شما سوار یه قایق سوراخ بشین، خب فرقی با خودکشی نداره. وقتی شما انتخاب میکنین سوار قایق سوراخ بشین و بریم وسط آب، بس که میخواین خودکشی بکنین. حیوان ممکنه فرق قایق بدون سوراخ و قایق با سوراخ رو نفهمه، مسئولیتی هم نداره. اما آدم مسئول حفظ جان خودشه و در عین حال این میزان از خرد رو داره که فرق قایق با سوراخ و بی سوراخ رو بفهمه. پس انسان عاقل سوار قایق سوراخدار نمیشه و با جان خودش بازی نمیکنه. اما این آدم که از این ساحل میخواد بره به اون ساحل و سوار قایق میشه که بره و ضمناً قایقش هم سالمه، اگر وسط راه که رسید یه دفعه ابرهای سهمگین در آسمان اومد، باد تندی وزیدن گرفت و طوفانی شد، امواج عظیمی به وجود اومد و قایق این رو سوراخ کرد، این دیگه مسئولیت نداره، چون اتفاقی که افتاده از عهده کنترل این شخص خارج بوده. پس انسان هم مختاره و هم مجبوره. یعنی یک بالانسی وجود داره، یک توازن و تعادلی بین جبر و اختیار وجود داره. انسان نه مجبور مطلقه مانند اشیا و نه مختار مطلقه که همه چیز تحت اختیارش باشه. یک تعادلی وجود داره برای هر انسانی بین قلمرو جبر و قلمرو اختیار. این مطلبیه که قرآن مجید به ما آموزش میده و امام همام علیه السلام هم میفرمایند که لا جبرن ولا تفویضا بل امر بین الامرین. نه جبر مطلق و خالصه و نه اختیار مطلق و کامل، یه امری بین این دوتا. حسن هم که در این مکتب تعلیم و تربیت پیدا کرده همینو میگه. اما واصل ابن عطا که به این درجه راه نبرده،
ایراد میگیره و حسن میگه اعتزل منا، یعنی بلندشو برو. به واصل میگه برو و واصل میره و چون استادش بیرونش کرده بوده، بهش گفته بوده برو بیرون، اعتزل منا، از این لحظه به بعد یه جریانی در اسلام به وجود میاد که معتزله خونده میشه. یه جریان دیگه‌ای که اشاعره خونده میشه. یه عده‌ای جبرگرا بودن، یه عده‌ای اختیارگرا بودن. اینا برداشت‌های مختلفی بوده که یه عده‌ای بر خودشون پیدا میکردن و بعد یه عده‌ام حرفاشون رو قبول میکردن، دورشون جمع میشدن. اما وقتی ما در آموزش‌های حسن بصری دقت میکنیم، میبینیم کاملا همون مطالبی رو تعلیم میداده که توسط ائمه اطهار گفته میشده و نشون میده که این در اون مکتب تعلیم گرفته بوده و با اجازه صحبت میکرده و آیات شریفه قرآن رو تفسیر میکرده و بیان میکرده. نیکلسون، اون مستشرق نامآور انگلیسی، در تحقیقاتی که کرده میگه اولین کسی که روش باطنی یعنی طریقت رو اتخاذ کرده و تعلیم میداده بعد از ظهور اسلام جناب حسن بصری بود. تصریح میکنه، میگه اولین کسی که روش حیات صوفیانه بعد از ظهور اسلام داشته حسن بصری بود. حسن بصری که تعلیم میده مراحل سلوک رو، منازل السائرین رو، منازل السالکین رو. میگه اولش توبه است، یعنی وقتی یقظه برای انسان پیش میاد، بیدار میشه، میره پیش استاد، بعد توبه میکنه از غفلت، نه از گناه، چون گناه ناشی از غفلته. و بعد محاسبه شروع میشه و آداب محاسبه رو بیان میکنه که این جزء بدایاته و میفرماید سنجش کارهای خود بر مبنای کتاب خدا. اقرأ کتابک کفی بنفسک. ادامه این بحث رو به جلسات دیگه موکول میکنم. خدا یار و نگهدار شما عزیزان باشه. پیر ابوالحسن بصری، شیخ شیخان انجمن، صاحب خرقه طریقتی، از دست مبارک حضرت علی علیه السلام. شیخ او شیخ کاملش دانند، بو علی رودباریش خوانند. شیخ او هم جنید بغدادی، مصر معنی دمشق دلشادی. شیخ او خال او سری سقطی، محرم حال او سری سقطی. باز شیخ سری بود معروف، چون سری سر او به او مکشوف. او ز موسی جواز احسان یافت، کفر بگذاشت نقد ایمان یافت. یافت در خدمت امام مجال، بود بواب درگهش 10 سال. شیخ معروف را نکو میدان،
شیخ داوود طائی‌اش می‌خواند. شیخ او هم حبیب محبوب است، عجمی طالب است و مطلوب است. پیر بصری ابوالحسن باشد، شیخ شیخان انجمن باشد. یافت او صحبت علی ولی، گشت منظور بندگی علی. خرقه او هم از رسول خداست، این چنین خرقه‌ای لطیف کراست. نعمت الله هم و ز آل رسول، نسبتم با علیست زوج بتول. این چنین نسبت خوشی به تمام، خوش بود گر تو را بود والسلام. من از کجا بند از کجا باده گردون ساقیا، باده گردون ساقیا. من از کجا بند از کجا باده گردون ساقیا، باده گردون ساقیا. آن جام جان افزای را، آن جام جان افزای را، بریز بر جان ساقیا. آن جام جان افزای را، آن جام جان افزای را، بریز بر جان ساقیا. از کجا پند از کجا باده بگردان ساقیا، باده بگردان ساقیا. من از کجا پند از کجا باده بگردان ساقیا، باده بگردان ساقیا. آن جام جان افزای را، آن جام جان افزای را، بریز بر جان ساقیا. سلطان ساقیا، در جهگ دارویی مکن در بزم سلطان ساقیا.
کفه آن پیرمه. اول بگیر آن جام می بر کفه آن پیرمه. چون مست گردد پیر ده، چون مست گردد پیر ده، رو سوی مستان ساقیا. نه این که بین اسلام و کفر انتخاب کنم، نه. حالا که الان من مسلمون به دنیا اومدم و الان به سن تکلیف و انتخاب رسیدم، باید انتخاب کنم ببینم در جهان اسلام ولی من معاویه است یا علی. ببینین میگن وقتی حضرت مهدی موعود امام زمان ظهور میکنند، آنتی مهدی دجاله، آنتی مهدی هم ظهور میکنه. وقتی کریست در آخرالزمان کرایست ظهور میکنه، آنتی کرایست آنتی کریست هم ظهور میکنه. فرق نفس و روح در اینه. نفس طبیعیه، از طبیعت ساخته شده. روح متافیزیکه، به همین دلیل باید رشدش داد در اثر تربیت. صاحب اسرار بودند، اسراری که به تعلیم جبرئیل فرا می گرفتند و اون رو املاء می فرمودند به حضرت مولا امیرالمؤمنین علی علیه السلام، به قید کتابت در می آوردند اون مطالب رو، و وقتی که به پایان میرسه به نام مصحف فاطمه معروف میشه که اسرار جهان. این معاویه‌ای که داخل سیستمه. حالا این دیگه مسجد رو خراب نمیکنه، بولدوزر نمیندازه حسینیه رو خراب کنه، این مسجد درست میکنه و از خود پیغمبر دعوت میکنه شما بیا مسجد رو افتتاح